جناب پیغمبر را پرسیدیم، گفتیم یا رسول الله شما در کدام حالت از خداوند راضی میشوی؟ پیغمبر بزرگوار گفتند من از پروردگار راضی نمیشوم اگر یک امتم در دوزخ بمانه، تا آخرین گناهگاری امت ما یعنی از دوزخ خلاص نکنم، من از پروردگارم راضی نمیشوم. یعنی برادران عزیز بزرگوار، این درجه را خداوند به این پیغمبر بزرگواری ما را داده است. یعنی این درجه عالی را، این قدر و مقامی بزرگ خداوند به این پیغمبر بزرگواری ما را داده است. به این خاطر من و شما باید به قدر این پیغمبر بزرگوار برسیم که این پیغمبر ما بسیار پیغمبر مهربان، بسیار پیغمبر دلسوز و غمخوار است که حتی حضرت عایشه مادر میفرمایند که روز جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم دیدن که بسیار وقتش خوش است، بسیار یعنی خوشحال و خرسند است. بعد از آن گفتم که یا رسول الله در حق من دعا کن. جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که ای پروردگار، عایشه را گناههای آشکار و پنهان، گناههای کرده و ناکرده، همه گناهاش ای پروردگار ببخش. میگه چقدر دعای زیبای جناب پیغمبر در حق من کرد. حضرت عایشه مادر میگه من از خرسندی میگه خود ما در آغوش جناب پیغمبر یعنی انداختم، پرتافتم خود ما در آغوش جناب پیغمبر. جناب پیغمبر گفت ای عایشه اینقدر خرسند شدی، اینقدر شاد شدی؟ حضرت عایشه مادر میگه گفتم یا رسول الله چقدر به چه خاطر من شاد نشوم؟ چه دعای زیبای در حق من کردی؟ چقدر دعای زیبا در حقم کردی، به چه خاطر خوشحال نشوم؟ جناب پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که این دعای هست که بعد از هر نماز من در حق تمام امتام این دعا را میکنم که ای پروردگار امتای من تمام گناهی کرده و ناکرده، گناهی آشکار و پنهانشون ببخش، مغفرت کن. به این خاطر من و شما برادران عزیز بزرگوار به قدر این پیغمبر بزرگوارمون برسیم، این پیغمبر را دوست بداریم و امت خوب باشیم.